اگه با گرفتن آکورد مشکل داری این ویدیو برای توه. تو این ویدیو قصد دارم 2 تا تکنیک فوق‌العاده رو بگم برای اینکه بتونید راحت‌تر آکوردهای سردسته و همینطور آکوردهای باردار رو بگیرید. دوست عزیز، قبل از اینکه بریم برای آموزش، این لینکی که روی صفحه ظاهر شده لینک ویدیو قبلی منه که توش 3 تا تمرین بی‌نظیر رو برای تقویت انگشتای 3 و 4 بهت گفتم. لطفاً حتما اون ویدیو رو تماشا کن. خب بریم برای آموزش. آکوردهای باردار رو ما باید بزنیم برای مرحله بعد. یعنی ما اول باید بیایم آکوردهای سردسته مثلا لا مینور، می ماژور، ره مینور، بیایم اینا رو اول ببینیم خوب میتونیم بگیریم و تعویض کنیم. وقتی تونستیم توی گرفتن این آکوردها مهارت پیدا کنیم و راحت تعویضشون کنیم، بعدش میریم سراغ گرفتن آکوردهای باردار. دوم اینه که ما وقتی داریم آکوردهای سردسته رو میگیریم حتما باید انگشتمون به همین شکل باشه که الان میبینید. خب انگشتای ما نباید به این شکل باشن روی دسته گیتار. ببینید این اشتباهه که من بیام انگشتمو اینجوری بگیرم. انگشت رو حتما باید گرد کنم و بذارم روی فرتا. نکته دوم اینه که برای گرفتن آکوردهای باردار اول باید خود باره رو خوب بگیریم که قبلا آموزشش رو بهتون دادم. وقتی که بتونید خیلی خوب یک فرت رو باره ببندید، خیلی راحت میتونید آکورد باردارم پشت بندش بگیرید. تمرین اول 2 تا آکوردی که خیلی بلدی، این 2 تا آکورد رو هی مدام با هم تعویض کنید. مثلا من آکورد لا مینور و ره مینور رو توی گرفتنش مشکل دارم. میام این 2 تا آکورد رو انتخاب میکنم و بعد با سرعت سعی میکنم اینو تعویض کنم به این شکل. مثلا جابجایی بین آکوردها انجام میشه تا سرعت تعویض آکورد من بالاتر بره. یه نکته مهم بچه‌ها، شما نیاید اول کار با سرعت بالا همونجوری که مثلا من انجام دادم تمرین رو انجام بدید. شما با سرعت پایین تمرین رو انجام بدید، آروم آروم سرعت اجرای تمرین رو بالا ببرید. 2 تا آکورد دیگه، دو ماژور و سل ماژور. دو تا آکورد باردار رو مثال میزنم. آکورد مثلا سی مینور و آکورد سل ماژور. میخوام این 2 تا آکورد رو با هم تعویض کنم. نگاه کنید قشنگ به دستم. اول آروم تمرین رو انجام میدم، بعد تمرین رو سرعتش رو میبرم بالا. وقتی که ما میایم 2 تا آکورد رو انتخاب میکنیم و مدام تعویض انجام میدیم بینشون، این باعث میشه که ما توی گرفتن اون آکوردها هم مهارت بالاتری رو به دست بیاریم. پس اول میایم 2 تا آکورد انتخاب میکنیم، با هم دیگه تعویض میکنیم و مجدداً این تمرین رو هی تکرار میکنیم تا جایی که بتونیم به راحتی آکوردها رو بگیریم. تمرین دوم خیلی تمرین ساده‌ای هستش، به این شیوه انجام میشه. مثلا آکورد باردار لا مینور رو میگیرم اینجا، انگشتا رو یهو رها میکنم روی فرد و بعد مجددا قرار میدم روی سیم ها. ببینید رها میکنم، دوباره میگیرم، رها میکنم، دوباره میگیرم. این تمرین رو سعی میکنم هی سرعتش رو ببرم بالا موقع انجام دادن. تمرین رو براتون انجام میدم. حالا با آکوردهای سردسته، به عنوان مثال آکورد می ماژور، رها میکنم، مجددا انگشتا رو قرار میدم روی سیم. دوست عزیز، امیدوارم تا اینجا از دیدن این ویدیو لذت برده باشی. لطفاً اگر هنوز کانال منو سابسکرایب نکردی، کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله کانال رو فعال کن. خب حالا میخوام اینجا یه نکته خیلی جذاب بهتون یاد بدم. ببینید دوستان، شما یه کار دیگه هم میتونید بکنید برای اینکه آکوردها رو راحت تعویض کنید. اینه که بیاید از آکوردهای سردسته به آکوردهای باردار برید. به عنوان مثال لا مینور و سل ماژور. مدام این تعویض آکورد رو انجام میدم. می‌بینید؟ میتونید حالا همراهش هم ریتم اجرا کنید. مثلا رفیق ازت میخوام تو کامنت ها برام بنویسی که ویدیوی بعدی چی باشه. رفیق ازت یه خواهش دارم، لطفاً کانال من رو به دوستان خودت هم معرفی کن تا اونها هم بتونن از این ویدیوهای رایگان استفاده کنن و گیتار رو از پایه یاد بگیرن.